سلام، بهترین امیدوارم که عالی باشین. من داید ناصری فرد هستم. خیلی خوش اومدید به ویدیو دیگری از سری ویدیوهای کانال یوتیوب ها. توی این ویدیو میخوام یکی از چالش های گاید پوینت سکیوریتی CTF 2021 رو حلش بکنم که در ماه اکتبر برگزار شد. این چالش در مورد کریپتوگرافی هست و به دلیل اینکه الان CTF آفلاین هست، من فقط عکسی که گرفتم از CTF رو میتونم نشون بدم که همونجور که میبینید چالش در مورد سوپر سکیور XOR هست و امتیازش هم 300 هست. یک ولیو اینکود شده در اختیار ما قرار میده به اضافه کد پایتون که برای جنریت کردن این ولیو اینکود شده استفاده میشه. بریم که این CTF رو حلش بکنیم. خب من کد پایتونی که در اختیار ما قرار داده رو میخوام تحلیلش بکنم. ایمپورت بین اسکی خب برای یک ماژول پایتونه برای کانورت بین باینری و اسکی یک استرینگ رو در نام متغیر فلگ ذخیره کرده، استورم CTF کریپتو فور دو نقطه بلا بلا بلا. بعد اون استرینگ رو به صورت لیست، یعنی کاراکتر به کاراکتر و به صورت معکوس توی متغیر فلگ آندرلاین رد ذخیرهش کرده. بعد با استفاده از تابع زیپ اومده تجمیع مقادیر دو متغیر فلگ و فلگ آندرلاین رد رو به صورت تاپل توی استاف ذخیره کرده. بعد از لامدا استفاده کرده. لامدا یک اپراتوری هست برای ساده سازی نوشتن تابع. اومده یک تابعی رو تعریف کرده که ورودیش X و Y هست و بدنه تابع CHR ORD X XORش با ORD Y و CHR اون رو محاسبه کرده. و متغیر X اشاره میکنه به لامدا. بعد اومده متغیر out رو از نوع لیست تعریفش کرده. در ادامه اومده برای هر S0 و S1 توی تاپل ایندکس 0 و ایندکس 1 رو توی تابع X استفاده کرده، یعنی XOR ایندکس ها رو توی تابع X استفاده کرده. بعد اسکیشون رو محاسبه کرده و به متغیر out اپند کرده. در ادامه یه متغیر فاینال تعریف کرده که برای هر X توی out اومده تابع بایتس رو روش فراخوانی کرده که استرینگ رو به یک مقدار ایمیوتیبل یعنی غیر قابل ادیت و ویرایش تبدیل میکنه. بعد از تابع هکسلیفای استفاده کرده برای محاسبه مقدار هکس. تابع هکسلیفای توی پایتون ولیوی CHR رو میگیره و مقدار X رو نمایش میده. بعد برای هر کاراکتر توی هکسلیفای اومده اسکیش رو محاسبه کرده و توی فاینال که به صورت لیست هست قرارش. بعد اومده پرینت کرده جوین فاینال. این برای جوین مرج میکنه تمام کاراکترهایی که توی فاینال وجود داره و کوتیشن هم برای جوین کردن تمامی المنت هایی که توی فاینال وجود داره با استفاده از امپتی سپاراتور استفاده میشه. بعد مجددا اومده با استفاده از تابع زیپ مقادیر فلگ رب و آلت رو به صورت تاپل اومده تجمیع کرده. بعد اومده آلت رو از اون لیست تعریف کرده. مجددا برای هر S0 و S1 توی X ایندکس 0 رو توی تابع X استفاده کرده و اینجا بالاتر هم گفتم XOR ایندکس ها رو محاسبه کرده. بعد CHR رو محاسبه کرده و به out اپندش کرده و در نهایت دوباره پرینت کرده out رو که اگر من کنترل بی بزنم خروجیمون همون ولیو هست که این CTF هم در اختیار ما قرار میده و این کد پایتون هم برای جنریت کردن این ولیو اینکد شده استفاده میشه. برای اینکه بهتر متوجه بشیم که این کد این اسکریپت چی کار میکنه
ببین من مقدار فلگ رو قرار میدم این استرینگه و لیست فلگ رو میگیرم که میشه همچین لیست. خب خروجیمون میشه این. حالا فلگ رو معکوسش میکنم. معکوس سازی استرینگ توی پایتون رو من تو ویدیوهای قبلیم از 3 تا روش مختلف استفاده کردم که یک روشش این هست که ویدیوهای قبلیم اگر مشاهده بکنید اونجا معکوس سازی استرینگ توی پایتون رو گفتم. خب معکوسش میشه این و لیست فلگ معکوسش میشه این میشه لیست ما که این معکوس اولیه هست. خب بعد اومده از تابع زیپ استفاده کرده. خب ببینیم زیپ چی کار میکنه. برای زیپ از پایتون 2 استفاده میکنم چون پایتون 3 زیپ وجود نداره. خب من میگم اگر AB مساوی این مقدار باشه و AC هم مساوی این مقدار باشه حالا از تابع زیپ استفاده میکنم AB و AC و این رو به شکل تاپل در میاره و مقادیر متغیر AB و AC رو تجمیع میکنه به صورت تاپل به ما نمایش میده. این هم اوکی. این هم لامدا هست که این رو ببینیم چی کار میکنه. من این رو برمیدارم مستقیما اینجا پیستش میکنم و میزنم که پرینت کن حالا x a و b ببینیم خروجی چی میشه. به صورت string تعریفش بکنم میشه هکسدسیمال 3. خب یعنی XOR from pound import star. برای اینکه بتونم از XOR استفاده کنم باید pound رو ایمپورت کنم. XOR A و B میشه چی؟ XOR A و B میشه 3. XOR B و A هم میشه دوباره 3. پس XOR A و B با XOR B و A string B و A برابر هست. هکسدسیمال 3 میشه. B هم همون تابع بایتس هست که به استرینگ تبدیل میکنه که ایمیوتیبل باشه، غیر قابل تغییر باشه. خب الان آوت هم که از لوی لیست تعریف شده و خب اینجا من اگر مثلا تی رو برابر با مثلا یه تی تعریف بکنم برابر با A و B پرینت کن X تی 0 و تی 1. اگر این رو من پرینت بکنم میشه همون 3 ای که اینجا هم دیدیم.
یعنی ایندکس 0 و 1 رو XORش رو محاسبه میکنه، بعد اسکیش رو محاسبه میکنه CHR و درون X قرار بوده. پس تا اینجا اوکی. من چیزی که متوجه شدم از این اسکریپته اونم این که این اسکریپت فلگمون چیه؟ storm یه چیزی 4.2 نقطه. این نیمه اول فلگه. نیمه دوم فلگ رو از ما میخواد که پیدا بکنیم تا به جواب برسیم و CTF حل بشه. خب با توجه به این کدهایی که تو این اسکریپت دیدیم و اینکه XOR A و B با XOR B و A ولیو هکسش برابر هست، XOR کد دودویی رو محاسبه میکنه دیگه. نتیجه میگیریم که طول قسمت اول فلگ با طول قسمت دوم فلگ هم یکسان است. چرا؟ چون این اسکریپت اومده فلگ رو با معکوس فلگ XOR کرده، محاسبه کرده و حالا طی این فرآیندی که توضیحش هم دادم یه ولیو این کد شده در اختیار ما قرار داد. خب پس ما نتیجه میگیریم که طول قسمت اول فلگ با طول قسمت دوم فلگ برابر هست. یعنی نیمه اول استرینگ با نیمه دوم استرینگ یکسان هست. برای اینکه بتونیم فلگ رو جنریتش بکنیم با استفاده از این استرینگ، من میام یه کد پایتون می نویسم. خب میگم که import binasky برای ماژولی که برای کانورت بین باینری و اسکی استفاده میشه. خب من فلگ رو از اینجا بر میدارم. این فلگ من که حاوی این استرینگ هست و به جای اینکه حالا این استرینگ رو داشته باشیم ما یه ولیو اینکد شده هم داریم. این ولیو اینکد شده رو من از اینجا بر میدارم، میگم که یه دیتا، یه متغیر دیتا تعریف میکنم binasky .onHexlify. onHexlify ولیوی هکس رو میگیره و مقدار CHR اون رو نمایش میده به صورت استرینگ. تعریفش بکنم. اوکی. حالا اگر این رو پرینتش بکنیم، پرینت data کنترل B، اول سیوش بکنم، به اسم xor.py. خب سینتکس ارور به خاطر کنترل شیفت پی set سینتکس پایتون و دیتامون هم مساوی binasky.onHexlify. بذارید ببینم مشکل اینجا چی هست. این ولیو رو برمی‌دارم و درون این متغیر ذخیره‌اش میکنم. خب خروجیمون چی هست؟ خروجیمون میشه این. خب من مقدار هکس رو
گرفتم توسط آن هکسلیفای ولیوی CHRش رو اینجا نمایش دادم. مقدارمون میشه این. اوکی. حالا فلگمون چیه؟ فلگمون این هست. اوکی، ولی چی گفتم؟ گفتم تا قسمت اول فلگ رو ما میدونیم. الان ما میدونیم که فلگ تو چه حالتی باید جنریت بشه. یعنی خود فلگ با ریورس فلگ XOR میشه و فقط این رو میدونیم که طول قسمت اول فلگ با طول قسمت دوم فلگ یکسان هست. طول این چقدره؟ 17. طول این 17. بس من second underline part رو، قسمت دوم فلگ رو اینجوری تعریف میکنم. میگم که در 0.2.17. یعنی چی؟ یعنی از ایندکس 0 17 کاراکتر رو برای من انتخاب کن. اوکی. print second underline part کنترل B و خروجیمون شد این 17 کاراکتر رو برای من انتخاب کرد. این میشه 17 کاراکتر دیگه. مثلا اگر این بشه یک کاراکتر، کنترل B، این میشه کاراکتر اول. مثلا 2 کنترل B، این میشه کاراکتر دوم. خب این میشه کاراکتر دوم. مثلا C 3 و کل این میشه کاراکتر سوم. مثلا اینجا بنویسم 10 کنترل B تا اینجا میشه 10 کاراکتر. خب چیزی که نیاز دارم باید مساوی با طول قسمت اول فلگ باشه، یعنی 17 کاراکتر. یعنی تا اینجا میشه 17 کاراکتر. اوکی. حالا ببینید ما یه ابزاری داریم، در واقع یه یوتیلیتی داریم به اسم Palm Tools. من میام از Palm Tools استفاده میکنم و Palm Tools is a CTF framework and exploit development library written in Python. It is designed for rapid prototyping and development and intend to make exploit writing as simple as possible. یک لایبرری در واقع یک ماژول پایتون هست که حالا ماژول های مختلفی هم داره برای چکسام و نمیدونم هکس و ماژول های مختلفش، مثلا palmlib.adb Android debug bridge هست، نمیدونم palmlib config برای palm tools configuration file، یک یوتیلیتی های مختلفی رو در اختیار شما قرار میده. در واقع ماژول های مختلفی رو در اختیار شما قرار میده که میتونید ازشون استفاده کنید. مثلا shell code for ARM میتونید از palmlib.shellcraft.arm استفاده بکنید. من برای این کد از palmlib.util.fiddling استفاده میکنم. utility bit fiddling که میکسری عملیات رو برای بیت انجام میده. مثلا بیس 64 دیکود، XOR بیتس، هکسدامپ، بیت سواب، میکسری عملیاتی رو برای بیت انجام میده. من از این یوتیلیتی استفاده میکنم، palmlib.util.fiddling، و متغیر فاینال هم رو اینجوری تعریف میکنم، palmlib.util.fiddling. گفتیم که قسمت اول فلگ رو با قسمت دوم فلگ داره XOR میکنه. یعنی من XOR
فلگ و second underline part رو باید محاسبه بکنم. print final قبلش باید pound رو ایمپورت بکنم from pound import star و کنترل B. خروجی ما شد این. خب ولی یه نکته هست. توی اسکریپت پایتون گفته بود که معکوس فلگ، درسته؟ ما میایم معکوسش میکنیم، یعنی اینجا معکوسش میکنم، دوباره پرینت کنترل B و این دفعه شد خروجیمون این. اوکی. خروجیمون رو یک بار دیگه چکش بکنیم. خب همون بلا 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 رو دوباره برای ما نمایش داد. خب بچه‌ها من مجبور شدم ویدیو رو پاز کنم، یه بررسی کوچیک انجام دادم و متوجه شدم که ولیویی که اینجا استفاده کردم، کنترل B بزنم اینجا، ولیویی که اینجا استفاده کردم از ولیویی که خود این اسکریپت داره جنریت میکنه استفاده کردم، ولی برای پیدا کردن فلگ درست باید ولیویی که خود سایت در اختیار ما قرار داده، خود CTF گاید پوینت سکیوریتی در اختیار ما قرار داده باید استفاده بکنیم که همون اول ویدیو هم نمایش دادم. این ولیو رو در اختیار ما قرار داده و گفته که فلگ رو پیدا بکنید و من باید دقیقاً این ولیو رو انتخاب بکنم برای اینکه به فلگ درست برسم. من از این مقدار استفاده کرده بودم، فلگ بلا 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 میشد دوباره و فلگ درست نیست دیگه. فرمت فلگ درست هست ولی مقدار فلگ چون همچنان بلا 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 میمونه باید ولیو رو تغییر بدیم با ولیویی که خودش در اختیار ما قرار داده باید استفاده بکنیم. خب من این رو با ولیو قبلی جایگزین میکنم و دوباره خروجی میگیرم و این دفعه خروجیمون میشه این که به صورت ریورس باید باشه. من از ریورس استفاده میکنم و دوباره خروجی میگیرم و این قسمت دوم فلگ هست که کاملا درسته. برای اینکه این بایتس رو هم دیکود بکنیم، دات دیکود میتونیم این کد رو اضافه بکنیم UTF-8 و مجددا پرینت بگیریم که این قسمت دوم فلگ صحیح است. که اگر بخوایم این رو پرینت بکنیم، پرینت کن string format مقدار فلگ رو و فاینال رو دوباره کنترل B اگر بزنم پرینت کن. آها اینجا باید این شکلی باشه و کنترل B این هم مقدار فلگ ماست، فلگ صحیح. خب Storm CTF Crypto 4 دو نقطه BBE B6B9 C3 76 F1 CFF فلگ ماست که این
مقدار صحیح فلک است. خب امیدوارم که از تماشای این ویدیو لذت برده باشید. با توجه به الگوریتم یوتیوب لایک، کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. اگر از این ویدیو لذت بردید پس تو ویدیوهای بعدی میبینمتون. در پناهی زاده منان، شاد و سربلند باشید.